سلام به همراهان همیشگی. من سحر هستم. اینجا هر طلوع خورشید قصه خودش را دارد و من مثل هر روز با اولین روزنه نور از خواب بیدار می شدم. سراغ یار کوچک و وفادار همیشگیم، آسیاب کوچکم می روم. گندم های طلایی را آروم تو دلش می ریزم و اون با هر چرخش عطر نون تازه را به خانه دعوت می کند. بسم الله الرحمن الرحیم. آب بریز مامان. برای ماهیگیری راهی آبشار زیبای روستایم می شوم. جایی که صدای آب ترانه زندگی را زمزمه می کند.
سلام بابا. سلام بابا. خسته نباشی. سلامت باشی. خوش اومدی. سلام بابا. خوش خوبی اومدی دی؟ بابا. بشین. چه خبر؟ الحمد. مادر نکنه بابا جون. سلام علیکم. سلام پدر بزرگ. خوبی؟ خدا خوب از بده بیتو. خوش خدا اومدی. انشالله روازی بیتو بده. به سلامت امید خدا. باشی. بفرمایید بیا بشین بابا. دست درد نکنه.
میخواهم با تمام وجودم بگویم خدایا شکرت برای این زندگی، برای این هوا، برای این خورشید و برای مخاطبانی که از گوشه گوشه دنیا با من همراهند و این لحظات را با من نفس میکشند. از شما ممنونم، از شما سپاسگزارم که من را حمایت میکنید. دوستتان دارم. سحر. محمد و آل محمد، علی و اولادش، فاطمه زهرا قسمت میدم همه مریضانی که در بیمارستان و هر جا مریض ناراحتی دارند و آنها را شفای عادل عنایت بفرما. الهی آمین. آمین یا رب الهی العالمین. آمین یا رب العالمین یا رب العالمین الاب. بسم الله الرحمن بابا امروز ماهی رو کجا گرفتی؟ بابا رفتم آبشار ده، اونجا ست کردم. او کاری کردی. عالی شده. خیلی خوشمزه است. نوش جان.